9 نکته در چیدمان ماشین ظرفشویی که باعث میشه ظرف‌ها تمیزتر شسته بشن و ماشین ظرفشویی ما سالم‌تر بمونه. سلام، حسن هستم. اسکیل دد رو مشاهده می‌فرمایید. نکات کوچیکی هست که اگر در چیدمان ماشین ظرفشویی رعایت کنیم، ظروف تمیزتر و ماشین ظرفشویی سالم‌تری خواهیم داشت. در این ویدیو در عرض چند دقیقه به اونها می‌پردازیم و در پایان هم 3 تا از آپشن‌های سبدهای ماشین‌های ظرفشویی رو بررسی می‌کنیم. نکته اول، سمت کثیف ظروف به سمت مرکز سبد باشه. یعنی شما به هر شکلی که اونها رو چیدمان میکنید سمت کثیفش رو به سمت وسط باشه که به قسمت‌های کثیف‌تر پاشش بیشتری صورت بگیره. اگر ظرف رو به این شکل قرار بدی قسمت کثیفش درست تمیز نمیشه. نکته دوم، ظروف رو به همدیگه نچسبونید. گرچه این امکان وجود داره که در فاصله بعضی از شاخک‌ها ما 2 یا 3 ظرف رو جا بدیم، ولی این کار رو انجام ندید و این به این دلیله که پاشش آب بین اونها خوب صورت نمیگیره و داخل اونها تمیز نمیشه. نکته سوم، چیدمانتون به صورتی باشه که زاویه دار باشه. هیچ وقت ظرف رو به صورت کاملا افقی داخل سبد قرار ندید، چون آب داخل اون جمع میشه و خوب تمیز نمیشه. پس کاسه ها و قابلمه ها رو به صورت وارونه و با زاویه میذاریم که کاملا درونش تمیز بشه و آبی هم داخلش نمونه. نکته چهارم، کناره سبدها ظروف بلندتر رو بچینید و هرچه به مرکز نزدیک میشیم ظروف کوتاهتر. و این به این دلیله که وقتی داره پاشش صورت میگیره از پایین و بالا، ظروف بزرگتر مانع پاشش آب به ظروف کوتاهتر نشن. یک چیدمان غلط رو ملاحظه بفرمایید. ظرف بزرگتر اجازه نمیده از حداکثر پاشش برای تمیز شدن ظرف‌های کوچکتر استفاده بشه. نکته پنجم، دسته قاشق‌ها، چنگال‌ها و کارت‌ها رو به سمت پایین بذارید که هم تمیزتر شسته بشن و نوک چاقوها به انتهای سبد آسیبی نرسونه. ضمناً اگر ملاقه چیزی قد بلند هست اون رو کناره‌ها بذارید تا آب به کوتاه قدهای این جلو به طور کامل پاشش بشه. نکته ششم، حتی الامکان در طبقه بالا از ملاقه ها و چیزهایی که دسته های بلند دارن استفاده نکنید، چون ممکنه با فشار آب به شکلی عمودی بشند و جلوی حرکت بازوهای پاشش رو بگیرن. این بازوهای پاشش در صورتی که گیر بکنن احتمالاً ما کمتر متوجه اونها بشیم. البته ممکنه یه سر و صدای جزئی داشته باشه و چون نیروی محرکه چرخش اینا فشار آب هست آسیب جدی به ماشین ظرفشویی وارد نمیشه، ولی یه صدای ضعیفی ممکنه به این شکل دائما بشنویم از ماشین ظرفشویی. بنابراین اگر همچین صدایی از ماشین ظرفشویی خودتون شنیدید بازش بکنید و علت رو بررسی کنید. نکته هفتم، یک ویدیو در مورد نحوه کارکرد با ماشین‌های ظرفشویی دارم که لینکش این بالا هست و در اون خدمتتون عرض کردم که ظروف کثیف‌تر و نیاز به شستشوی سنگین‌تر و غیر حساس‌تر رو پایین بذارید مثل قابلمه‌ها و ظروف حساس‌تر رو در طبقه بالا بچینید. و این به این دلیله که هیتر این ماشین‌های ظرفشویی این زیر قرار داره و آب این پایین خیلی گرمتر هست. این بازوی 4 پره قدرتمند پایین قرار داده شده و قدرت شستشوی بالایی داره. بنابراین بهتره که لیوان‌ها، ظروف شیشه‌ای، ظروف پلاستیکی، چیزایی که حساس تر هستن رو در قسمت بالایی چیدمان بکنید و ظروف سنگین تر مثل قابلمه ها رو در قسمت پایین بذاریمش. نکته هشتم، در ماشین ظرفشویی معمولا از 2 تا بازو استفاده میشه که بازوی پایینی 4 پره هست عموما و بازوی بالایی 2 پره. در صورت که این 2 تا به روانی با فشار آب به چرخن به طور کامل ظرف ها رو تمیز شستشو میدن. خیلی مواظب باشید که یه ظرفی چیزی از داخل سبد پایین روی قسمت داخلی پایین نیفته. خیلی مواظب باشید که ظروفی که کوچیک‌تر هستند رو در طبقه پایین نذارید، چون ممکنه اونا از بین پره ها رد بشن و داخل محفظه پایینی قرار بگیرن و مانع حرکت درست بازوی پاشش پایینی بشن. در این صورت ممکنه مکرراً بازو به ظرف مزاحم برخورد بکنه و صدایی بشنوید. بنابراین همیشه بعد از اینکه ماشین ظرفشویی شروع به کار کرد چند ثانیه تأمل کنید، به صدای اون گوش بدید که صدای طبیعی شستشو از اون شنیده بشه.
نکته نهم، تابع جزء ظروفی هست که معمولا چربتره و نیاز به شستشوی بیشتری داره. اون رو هم مثل قابلمه ها باید طبقه پایین قرار بدید، ولی به این نکته دقت کنید که اون رو به شکلی قرار ندید که مانع حرکت بازوی بالایی بشه. اینطوری بازو مرتباً به اون برخورد میکنه و سرعت حرکتش گرفته میشه، به خود دسته هم آسیب میزنه. در صورتی که نیاز به شستشوی تابه ها هست، اون رو به شکلی بذارید که مزاحمتی برای بقیه ایجاد نکنه. در صورتی که تا اینجای ویدیو براتون مفید بوده، محبت بفرمایید اون رو لایک کنید. 3 آپشنی که طبقات دارن. آپشن اول، اکثر سبدهای ماشین ظرفشویی برای جاده‌ای بهتر این امکان رو دارن که بعضی از شاخک‌های داخلی اونها قابلیت تا شدن دارن. مثلا ما میتونیم این شاخک‌ها رو تا بکنیم و این قاشقی رو این کنار بذاریم، یا این شاخک‌ها تا بشن و این تابه رو به این شکل این قسمت قرار بدیم. نکته دوم، در اکثر سبدها این امکان هست که این طبقه به صورت تقریبا افقی در بیاد و ما بتونیم از فضای زیر اون برای لیوان‌های کوتاه‌تر استفاده بکنیم. روی اونها رو هم فنجون هامون رو بچینیم. این قسمت گاهن برای کفگیرهای چوبی هم استفاده میشه. آپشن سوم، اگر ظرف قد بلند رو میخواید در طبقه پایین بذارید و به طبقه بالا گیر میکنه، 2 تا ضامن اینجا هست که میتونید با فشردن اونها و کشیدن طبقه به بالا به راحتی ظرف رو قسمت پایین بذارید و بالعکس اگر ظرف قد بلندی رو در قسمت بالا میخواید بذارید، میتونید اون رو به سمت پایین ببرید. اگر این درس ویدیو به درتون میخوره و تاکنون کانال ما رو سابسکرایب نکردید، محبت کنید اون رو سابسکرایب بفرمایید و زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید. هر گونه نظر پیشنهادی دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید. اگر چیدمان ماشین ظرفشوییتون صحیحه و باز هم ظرفا رو تمیز نمیشه، محبت کنید این لینک رو ملاحظه بفرمایید. 2 تا ویدیو که محتواش به این ویدیو نزدیک‌تره رو در پایان لینک کردم. امیدوارم با چیدمان صحیح ماشین ظرفشویی، ظرف‌ها و ماشین ظرفشویی همیشه سالم و تمیز باشن. ممنون که همراه هم هست.